با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه لنوو B570E رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتریمون از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربردمون وجود داره و ممکنه به دستگاه آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم. ابتدا باتری رو از دستگاه خارج میکنیم به این صورت. رم ما در این قسمت قرار داره که شروع میکنیم به باز کردن درب قاب کف دستگاه. خب رم این مدل دستگاهی که داریم باز میکنیم رم DDR3 PC3L هستش که در پایان این ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیشا با استفاده از ابزار درب قاب رو باز میکنیم به این صورت و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا دادن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم به این صورت. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.